تاجیکان. ای زبان فارسی، ای در دریای دری، ای تو میراث نیاکان، ای زبان مادری. در تو پیدا فر ما، فرهنگ ما، آیین ما. از تو برپا رایت دانایی و دانشوری. ای زبان فارسی، ای در دریای دری، ای تو میراث نیاکان، ای زبان مادری. ای زبان فارسی، ای در دریای دری. کابل و تهران و تبریز و بخارا و خجند، جمله ملک توست تا بلخ و نشابور و از چه چیزی هراس دارین؟ چری از زبان ما میترسین؟ اگر خواب حذف زبان فارسی را در کلهای خام خیش میپرورانین، این آرمان را به گور خواهیم برد. ما خوابهای شما را پریشان میکنیم. فارسی یک زبان نیست، فارسی تاریخ ماست، تمدن ماست، هویت ماست. زبان من فارسی است، سرزمین نیاکان من خراسان نام دارد. من از این دو ارزش به هیچ عنوانی نخواهم گذشت، اینها را فروگذاشت نخواهم کرد. هر کجا مرز کشیدن بیا پل بزن. هر کسی که دور ماند از اصل خیش، باز جوید روزگاری وصل خیش. ایران من، ایران من، تاریخ از روز ازل، شعری که میخواند توی